میخوام بهتون یکی از زیباترین نقاط ایران رو نشون بدم که شاید به عنوان یک خارجی تا به حال حتی اسمش رو هم نشنیدید. اما جالبه بدونید در این شهر کویری ما یکی از دشت‌های ناشناخته جهان رو داریم، همچنین بزرگترین بنای خشتی در دنیا. با من تا آخر ویدیو همراه باش تا این مکان‌های زیبا رو بهت نشون بدم و علاوه بر یادگیری زبان فارسی از گشت و گذار در این شهر با من لذت ببر. سلام دوستان، امیدوارم عالی باشید. کیمیا هستم، مدرس و مربی زبان. توی چنلم بهتون کمک میکنم وارد دنیای فارسی زبانان بشین و با هنر و فرهنگ غنی ایرانی آشنا بشید. قرار نیست بهتون بگم همسفرهای من چه کسانی بودن، اما بهم خیلی خوش گذشت. سفر ما از تهران، پایتخت ایران شروع شد. سفر کردن با هواپیما قطعاً سفر راحت تریه، اما سفر کردن با ماشین یه لذت دیگه‌ای داره، چون شما از مسیر سفرتون هم لذت میبرین. به همین خاطر اگه مسیر خیلی طولانی نباشه، من ترجیحم سفر کردن با ماشین یا قطاره. فاصله بین تهران تا کرمان تقریباً 700 کیلومتره. ما صبح زود از تهران به راه افتادیم و از مسیر لذت بردیم. چند جا هم توقف داشتیم. در مسیر تهران تا کرمان شما از شهرهای محمدی، کاشان، ناین، اردکان، میبود، یزد و زرند عبور میکنیم. امیدوارم که تلفظ همه رو درست گفته باشم. خود شهر یزد و کاشان خیلی مکانهای دیدنی زیادی دارند. روز اولمون در طول مسیر ما یه گله بزرگ از شترها رو دیدیم که برای من خیلی جذاب بود. در مسیر ما از کاشان، اردستان، امیدوارم درست گفته باشم، اردکان عبور کردیم و توی یزد توقف کردیم. یه گشت و گذار کوچیکی توی شهر داشتیم و اونجا نماز خوندیم و ناهارم توی اکبرجوجه صرف کردیم. اکبرجوجه یکی از رستوران‌های معروف ایرانه. جوجه رو توی کره خیلی زیادی سرخ میکنه و همراه با رب انار سرو میکنه. تقریبا نزدیک کرمان ما رفسنجان رو داریم که در رفسنجان یه روستایی وجود داشت به نام روستای کبوترخان و وقتی داشتیم از اون منطقه و روستا ما عبور می‌کردیم دیدیم که در دو سمت خیابون پر از بستنی فروشی. خب پیش میاد که شما در شهرهای مختلف ببینید که توی منطقه مثلا پاساژهای زیادی هست، فروشگاه‌های زیادی برای خرید از این قسمتی مثلا رستوران و کافه بیشتره، اما اینجا به طرز عجیبی دو سمتش فقط بستنی فروشی بود
و خیلی هم شلوغ بود. اینطوری شد که من یک نگاهی در اینترنت کردم و دیدم که بله، کبوترخان یکی از مناطقیه که بهترین بستنی ها رو تولید میکنه و خوش طعم‌ترین بستنی ها رو، و واقعا بستنیش خوشمزه بود. از طرفی مسئول اونجا، فروشنده، بهمون اجازه داد که خودمون بستنیمون رو بریزیم و از دستگاه استفاده کنیم که خب تجربه جذابی بود. روز دوم ما بازار گنجلی خان رو دیدیم که توی کرمان یه چیزی که خوراکی وجود داره به اسم قوت میده. یکی دیگه از علاقه های من قره قروته، چون به خوراکی های ترش خیلی علاقه دارم، پس قره قروت هم خریدیم و همچنین زیره. اینا خریدای من بود از بازار گنجلی خان کرمان. بعدش از مجموعه گنجلی خان دیدن کردیم و قلعه اردشیر، یخبندان مویدی فکر میکنم، قلعه دختر، گنبد جبلیه و نهار هم در میثم خان خوردیم. هر شهری در ایران یا هر روستایی حتی غذای مخصوص خودش رو داره و این به نظرم خیلی هیجان انگیزه و شما قبل از سفر کردن به اون شهر، حتی اگر ایرانی باشید، بهتره که یه نگاهی تو اینترنت بکنید، یه ذره پرسجو کنید، ببینید غذای معروف اون شهر چیه و حتما اون رو امتحانش کنید. غذایی که توی کرمان من امتحان کردم بزقرمه بود. اگر کسی به کرمان سفر کرد خوبه که حتما این غذا رو امتحان کنه. میثم خان یک رستوران بسیار جذاب و سنتی بود. تقریبا یه فضایی مثل یک حیاط بزرگ، یک باغ بزرگ داشت که توش رودخونه جریان داشت. واقعا فضای جذابی داشت، موسیقی زنده داشتن و خب خیلی بهمون خوش گذشت. شب هم به مشتاقیه رفتیم، قبرستان مشتاق علی شاهه که یک عارف در قرن 13 بوده. بعدش رفتیم باغ فتح آباد. آخرین جایی که ازش دیدن کردیم فتح آباد بود در روز دوم که واقعا بهمون خوش گذشت، چون اونجا مراسم داشتن و افرادی رقص محلی کرمان رو میمدن میرقصیدن و خب خیلی فضای شادی داشت، همه اونجا در حال رقص و آواز و شادی بودن. باغ فتح آباد یک ساختمان فوق‌العاده زیبا، یک معماری بسیار جذاب داره. روز سوم ما راهی مقبره شاه نعمت الله ولی شدیم. باغ شاهزاده، راین و ارگ بم. ارگ بم یکی از بزرگترین بناهای خشتی در جهانه که در فهرست میراث جهانی یونسکو هم به ثبت رسیده، اما متاسفانه در 5 دی 1382 یک زلزله در
کرمان اومد به نام زلزله بم که خیلی از این نما رو متاسفانه نابود کرد. چهارم از مسجد جامع، مسجد امام خمینی، باغ موزه هرندی که خب واقعا جذاب بود. یک شیرینی مخصوصی هستش توی کرمان به اسم کلمپه، فکر میکنم اینجوری بهش میگن، که سوس شهر کرمانه. خب جز سوغات شهر کرمان در واقع به حساب میاد که خب من توی روز چهارم برای خانوادم کلمپه خریدم که اونها هم از این خوراکی مخصوص کرمان امتحان کرده باشن. به اینها میگن کلوت. بسیار جذاب و پر ابهتن. کلوت های شهداد که ما دیدیم واقعا جذاب بود. این هم از سفر من بود. اگر بخوام تمام اتفاقات رو براتون بگم ساعتها باید بشینیم و صحبت کنیم. و روز پنجم هم روز برگشت بود. ما دوباره همون راهی که اومدیم برگشتیم، اما با این تفاوت که این بار چند جا وایستادیم تا سوغاتی تهیه کنیم و تقریبا مسیرمون طولانی تر از اومدن شد. آخرین کلام، جایی که میتونید سفر کنید، به دورترین نقطه‌ای که میتونید برید تا زمانی که میتونید. یادتون باشه زندگی برای زیستن در یک نقطه نیست. مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون. خدا نگهدار.